آقای بنجامین هاپکینز، تحلیلگر ارشد در مرکز ویدرو ویلسن با ما هستند. با شما سلام و ممنون از اینکه وقت خود را در اختیار برنامه ما گذاشتین. از این نامه هشداری آغاز میکنیم که طالبان به داعش ارسال داشتن و حضور اونا را در افغانستان به نوع یک گروه موازی به خود تلقی کردن، برداشت شما در قبال این موضوع چیست؟ I think it's problematic in the first sense که ساز است در قدم نخست. باید دیره بدانیم و فکر بکنیم که این تاثیرش برای کشور افغانستان چی خود بود و این تاثیر باعث خراب شدن اوضاع امنیتی خواهد شد. دیگر تاثیر ایست که رابطه بین گروه دولت اسلامی و طالبان در افغانستان ای واضح نیست. طالبان ای کلمه را که شورشگرایی متوازی نام میکنند، این نشان میده که یک هماهنگی، یک همگونی بین طالبان هم وجود نداره و این نشان میده که گویا فرقه های طالبا متفاوت و دیدهای متفاوت دارند. بله. خب صحبت ها روی حضور ایت های افغان در اسلو و نروژ و صحبت از اونا با مقامات طالبان هم در طول روزهای گذشته جریان دارن. نشریه اخبار، برداشت شما در قبال این پروسه چیست و فکر میکنین که طالبان آیا صادقانه در این مذاکرات شرکت کردن و فکر میکنین این طالبان میتونن نمایندگی کنن از طالبانی که در افغانستان هستن؟ خب من باز فکر میکنم که یک سوال باز است. مسئله ایست که این واضح نیست که طالبا هدف استراتژیکشان چیست و چی است که طالبان دقیقا میخوان. اهداف تاکتیکی ندارن، اما در مسئله سیاسی و یا هم جورآمد سیاسی این واضح نیست که حضورشان در حکومت و ای هم واضح نیست. رفتنشان به اسلو برای طرف طالبان و برای مقامات افغان یک راه را باز میکنه، یک دریچه را باز میکنه بر روند مذاکرات، اما ای یک وعده مستحکم برای ایجاد راه مذاکرات صلح بودن نمیتونه. بله. خبر دیگه امروز داشتیم نظریات مشاور ارشد حکومت پاکستان در قبال از اینکه پاکستان نمیتونه رهبران متواری طالب را به نوع بیابه و به میز مذاکرات بیاره. نظر شما در مورد همکاری پاکستان در این پروسه چیست؟ به نظر شما یا همکاری همسایه افغانستان با او کشور صادقانه هست یا خیر؟ من فکر میکنم که پاکستان امو تمایلات و یا هم اقداماتشان چیزی که با اقداماتشان میگرده در پاکستان در کار مبارزه با شورشگرایی با استفاده از نیروهای نظامی خودشان در اونجا مبارزه میکنه. یک چیز دیگه هم متفاوت است که رویهشان با رئیس جمهور غنی نظر به رئیس جمهور کرزی متفاوت تر است، اما یک چیز است که باید پاکستان باید اعتماد رئیس جمهور غنی را و حکومت افغانستان در کار مبارزه نه تنها از حکومت افغانستان بلکه از جامعه بین المللی هم در کار مبارزه با دهشت افغانی با خود داشته باشد. بله. اما سوال اینجا که آیا حکومت پاکستان در کار خود در این راستا صادق است، این سوال با پاسخ باز به جا میمانه. بله. برمیگردیم به گزارش های مبنی بر حضور داعش که در افغانستان به نشر رسیده. به نظر شما تا چه حد حضور از اینا و یا تهدیدی که به افغانستان دارن میتونه جدی باشه؟ That's a wonderful question. I think it's سوال بسیار عالی است. این سوال یک میلیون دلاری است در این موقعیت زمانی. باز هم این سوال باز است. یک سوال است که مثال از تاریخ که رابطه طالبان با نیروهای دیگه اسلامگرایی و زمان زدایششان در سال 2001 و رابطشان با القاعده، یک تاریخ گذشته داره. مسئله اصلی است که رابطشان با گروه دولت اسلامی مغلق است و برای ما هم بسیار مشکل است که آدم بفهمه که در اصل طالبا بیرون از حیطه اسلامی خودشان با گروه های اسلامگرای دیگه چیگونه رابطه خواهد داشته باشن. بله. اجازه بتونیم بحث با شما در بخش پشتوی برنامه باز هم ادامه بتونیم. ممنون از حضورتان آقای هاپکینز. تشکر.